سلام بچه ها، میخواستم امروز براتون اسپینر درست کنم برای لودینگ. دایره رو میاریم رنگ بهش میدیم، دوپلیکیت ازش میگیریم، چهار تا بشه. خب این که صفره، این که 90، 180 منهای 90. میایم ست کامپوننتش میکنیم، لودینگ سه تا نقطه رو فیل صفر میکنیم، میاد دو تا نقطه یه دونه، اینم درست. میایم اینجا دوباره ستش میکنیم، F1 رو میزنیم، F رو میزنیم، بعد توی لودینگ نمیاریم، لودینگ هم after delay after delay 1 میلی ثانیه، after delay 1 میلی ثانیه. جان دوباره همین اسمارت انیمیت هم هست همش. after delay after delay after delay. الان میریم تست کنیم.
اینم علامت لودینگ با اسپینر.